در طول تاریخ سلاح‌ها سرنوشت جنگ را رقم می‌زدند. در تاریخی نچندان دور در آسیای شرقی سلاحی ساخته شد، سلاحی میکروبی که جان چندین هزار چینی را گرفت. این سلاح جهت سست کردن نیروی نظامی چین ساخته شد، سلاحی که یک فاجعه انسانی را رقم زد. در ادامه با ما همراه باشید. نبوغ ارتش ژاپن در جنگ جهانی دوم با وجود تاکتیک‌های نظامی چندان مورد بحث و تاکید قرار نگرفته است. درگیری بین چین و ژاپن در سال 1937 با حادثه پل مارکوپولو آغاز شد که به جنگ بین دو کشور تبدیل شد. علیرغم اینکه چین جمعیت زیادی داره، ولی اونها هنوز در حال بهبودی از جنگ داخلی بودند. پس ارتش اونها چیزی نبود که شما آن را برای بزرگترین جمعیت جهان لایق بدانید. اینها به این دلیل بود که تمرکز آنها بیشتر روی اقتصاد کشور بود، نه ارتش. ژاپنی‌ها در شرایط معکوس قرار داشتند. پس از جنگ به دنبال به دست آوردن منابع زیاد برای توسعه زیرساخت‌ها بودند. ارتش ژاپن دارای سلاح بود، اما نیروی انسانی کافی برای برنامه‌های فتح خود نداشت. دیدگاه‌های نژاد پرستانه‌ای که نازی‌ها در آلمان رواج می‌دادند از قرن‌ها قبل به واسطه مذهب شینتو در ژاپن نهادینه شده بود. آنها از اواخر دهه 1920 برای دستیابی به مواد اولیه بیشتر نفوذ در اراضی چین را که به شدت درگیر نزاع داخلی بود و ضعف و فساد اداری رنج می‌برد آغاز کردند. در سال 1931 ایالتی در شمال شرقی چین به اشغال ژاپنی‌ها درآمد و این سرآغاز دستاندازی به دیگر مناطق این کشور بود. زمان اون فرارسیده بود که امپراتوری ژاپن طوری برنامه‌ریزی کنه که روند پیروزی در جنگ دوم چین و ژاپن را تسریع ببخشد. چیزی که به نظر من جالب اینه که چطور امپراتوری ژاپن در سال 1938 از یک دید متفاوت به جنگ نگاه کرد و تشخیص داد که سلاح گرم و باروت به طور کلی تنها چیزهایی نیستند که میتوانند کشتار کنند. ژاپن فکر میکرد که اگر بیماری بسیار مصری را در یک منطقه پرجمعیت گسترش دهد، میتواند بر نیروی انسانی چین تأثیر بگذارد. دانشمندان روی آلوده کردن کک‌ها به طاعون بوبونیک، یکی از بدترین طاعون‌هایی که بشر روی زمین دیده است، کار کردند که توسط باکتری یرسینیا پستیس ایجاد می‌شد. برنامه این بود که کک‌ها را از طریق بمب‌افکن‌های ارتفاع پایین در شهرهای بزرگ چین پخش کنند. سرویس هوایی امپراتوری ژاپن بود که چین را با آن کک‌های آلوده به طاعون بوبونیک بمباران کرد. آنها از بمب‌افکن‌هایی مانند میتسوبیشی GTRM برای پخش حشرات در بسیاری از مناطق مختلف چین استفاده کردند. با این حال به طور استراتژیک به مناطق پرجمعیت‌تر مانند شهرها ضربه زدند تا طاعون حتی سریعتر گسترش یابد. برخی از مورخان استدلال می‌کنند که این استراتژی استفاده از طاعون بوبونیک ممکن است آنطور که ژاپنی‌ها تصور می‌کردند مؤثر نبوده باشد، زیرا چین قبلا در قرن 17 با این طاعون روبرو شده بود. ساخت این سلاح‌های میکروبی توسط واحد 731 ژاپن انجام می‌شد. واحد 731 یک واحد محرمانه تحقیقات و توسعه سلاح‌های میکروبی و شیمیایی در ارتش امپراتوری ژاپن بود که آزمایش‌های اجباری مرگباری بر روی افراد زنده در جنگ دوم چین و ژاپن و در دوران جنگ جهانی دوم انجام داد. این واحد نظامی مسئول انجام برخی از وحشتناک‌ترین جنایات جنگی ژاپن بود. کهنه سربازان شاغل در واحد 731 شهادت دادند که بیشتر قربانیان آنها چینی، کره‌ای و مغول بودند. وظیفه اردوگاه 731 به دست آوردن فناوری تولید فرآورده‌هایی بود که بتوان از آنها برای کشتار جمعی استفاده کرد. تجربه استفاده آلمانی‌ها از گاز کلور در جنگ جهانی اول برای جنگسالاران ژاپنی سخت خوشایند بود و آنها این رویکرد را گامی مهم در مسیر اقتدار خود می‌دانستند. شیرو ایشی، پزشک ژاپنی که در سال 1935 به درجه سرهنگی رسید، ریاست این اردوگاه مخوف را بر عهده گرفت. رزم سامورایی به کار شیرو ایشی آمد. ژاپنی‌ها با سرعتی خارق‌العاده اردوگاه 731 را ساختند. 150 ساختمان در زمینی به مساحت 6 کیلومتر مربع ساخته شد تا همه چیز برای فجیع ترین نوع جنایت علیه بشریت آماده باشد. لوازم آزمایشگاهی خیلی سریع کار گذاشته شد و پزشکان و تکنسین های ژاپنی منتظر موشهای آزمایشگاهیشان بودند، موشهایی با ظاهر انسان که باید توسط پلیس نظامی ارتش امپراتوری ژاپن تهیه می‌شد.
کامیون‌های حامل آدم‌های بدبخت وارد اردوگاه می‌شد و بعد از مدتی خاکستر جسد سوخته آنها را به بیرون از اردوگاه منتقل داده می‌شد. آمار قربانیان تا آغاز جنگ به بیش از 3000 نفر رسید. ژاپنی‌ها چنان از دستاورد شیروئیشی شادمان بودند که او را به مقام سپهبدی رساندند و بودجه آزمایش‌ها را به 2 برابر افزایش دادند. برخی از دستاورد به اصطلاح علمی ژاپنی‌ها در مجله‌های معتبر علمی دنیا پیش از جنگ جهانی دوم منتشر می‌شد. آنها در نوشته‌هایشان از آزمایش روی میمون‌ها سخن می‌گفتند، اما در واقع این میمون‌ها همان افراد بدبختی بودند که مورد آزمایش‌های میکروبی و شیمیایی قرار می‌گرفتند. انتشار میکروب در مناطق شهری بیش از 580,000 نفر تنها در آزمایش و انتشار کک‌های آلوده به طاعون در شهر چانگدی جان باختند. بیش از 25,000 انسان در اردوگاه 731 مورد آزمایش‌های بیولوژیک و شیمیایی قرار گرفتند و از بین رفتند. وقتی آمریکایی‌ها بر ژاپن مسلط شدند، شیروئیشی و دستیارانش را بازداشت کردند و قرار شد در ازای انتقال فناوری و یافته‌های تسلیحات بیولوژیکی به ایالات متحده جرمشان نادیده گرفته شود و محاکمه نشوند. سالها بعد ریچارد درایتون، استاد تاریخ دانشگاه کمبریج و اساس اسنادی که در اختیار داشت، فاش کرد که آمریکایی‌ها شیروئیشی را به آزمایشگاه بزرگی در مریلند آمریکا منتقل و از تجربیات هولناکش استفاده کردند. شیروئیشی سرانجام در سال 1959 بر اثر سرطان حنجره در توکیو درگذشت.